پر مزد. منو گوش کن، من ظلمت درونتم، خاکتم قبل که خاک بشی بازیگه. منو گوش کن، من منطق مدفونتم، من میتونم مسیر تقدیر تو تغییر بدم. جای تغییر و تحقیق و تفریح کن. گور عموی بقیه اونا به فکر خودشونن که کیفشون کوکشه، جیبشون پولشه. پس شخصی شو، گوشت به من باشه، من تنها شهر این مافیام. من تجربه منطقی میگم برای تو. چشاتو باز کن، منو نگاه کن، کینگ عادی باش، برا خودت حاکم و راوی باش. چشای تو آلوده به تله شهوت، نصیحتت نمیخوام بکنم چون این خودش مصیبت که نمیخوای قبول کنی برا خودت باشی. چشاتو ببر، منو نگاه نکن، فقط خودتو نصیحت کن و راضی باش به تنهایی، چون یه روزی بالاخره تنها میری. کسی براش مهم نیست زیر قبر خاک بخوای متصله. اونا به فکر خودشونم، به ظاهر باهاتن، الاف میشی برا ظاهرشون. چرا نگاه نمیندازی به باطنشون؟ ها منو گوش کن، من یه سبک جدیدم توی رپ فارسی. خیلی وقت این کارم، کلی خرش کلی حرف شنیدم تا تو شنونده من باشی. منو گوش کن، من یه سبک جدیدم توی رپ فارسی. خیلی وقت این کارم، کلی خرش کلی حرف شنیدم تا تو شنونده من باشی. تنها باش، چون یه روزی بالاخره تنها میری. براشون مهم نیست زیر قبر خاک بخوای متصله. ظاهرا باد هستن، الاف میشی برا ظاهرشون. چرا نگاه نمیندازی به باطنش؟ منو گوش کن، مسیر رو داری کلا غلاف میری. الاف بشی خیلی خوبه ولی برا تفکر سالم بمون. جفت دستتم بالا باشه بازم بهت شلیک میکنن. یه قطره بارون پیدا کن توی کویر لوت. فهمیده باش برای تانک بی حرکت، تکنیک ریز دشمن اینه که از حکم گیشت دل ببارن. فقیر پوش میشی دیگه جایی نیست برای کشتی نو. منو گوش کن، من هم سوی خیالی تو هم، بیدارت میکنم از خواب خماری. حتی اگه تو کما باشی من جفت شیش قمار تو هم. پس از تو زیاد توقعم، آره از تو. پس از تو زیاد توقعم، زیاد توقعم. منو گوش کن، من یه سبک جدیدم توی رپ فارسی. خیلی وقت این کارم، کلی خرش کلی حرف شنیدم تا تو شنونده من باشی. منو گوش کن، من یه سبک جدیدم توی رپ فارسی. خیلی وقت این کارم، کلی خرش کلی حرف شنیدم تا تو شنونده من باشی. داشمی دستت